منو ببخشید سمین. سلام علیکم. سلام علیکم. حاله دخترم چه شد؟ حمزه من میدونستم تو وقتی منو خونت ببینی اینجوری سرت گیج میره. اولین قدمم هوش از سرت پروند. حال نفیس احمد. حالا از این به بعد میبینی که من باهات چه کاری میکنم. حاله بگیرش. حاله چت شده؟ نمیدونم چه شد. همه خونه رو ول کرده، همینجا قش کرده. چطوری قش کرده؟ عمو چه شده؟ حاله؟ با خوشحالی اومد خبر رو رفتنش به لندن رو بده، اما یهوی قش کرده افتاد. حاله لطفاً به هوش بیا. حاله خب الان چشاشو باز میکنه. زنمون چی کار داری میکنی؟ مگه اینجوری آب میپاشن؟ حاله به هوش بیا لطفاً. بلندش کن. شما به دکتر زنگ بزنین. شما کجا میری؟ میرم پیش حاله دیگه. اونی که پیش حاله باید باشه پیشش هست. شما بیاین اینجا بشینین. بفرمایید. بشین پسرم بشین. داشتم رکعت آخر رو میخوندم، با شوق و هیجان مثل بلبل چهچهه میزد و پیشم اومد. سلام نمازم تموم نشد که شنیدم حاله قش کرده. حمزه چی شده؟ نمیدونم مامان بزرگ. وقتی رسیدم عمو گفت که قش کرده. خودم هم نتونستم بفهمم. کسی اینجوری یهویی قش نمیکنه که. یه چیزی شده. من الان میفهم. مامان بزرگ دکتر گفت نریم داخل. داره معاینش میکنه. وایسین لحظه. وای خدا به خیر کنه. خدای خیر باشه. چی شد خانم دکتر؟ همه چی خوبه. همسرتون یه زن امیدواره. همسرم چی؟ وای خدا مرگم بده. نکنه یه بیماری جدیده که مبتلا شده. دوباره تکرار کن. شما دارین مامان بزرگ میشین مادر جان. وای مامان بزرگ نه، مامان بزرگ بگو دخترم. وای خدای شکر. وای رسول، جلیل، شهناز. وای شما کجایی؟ جلیل پسرم. وای شهناز کجایی؟ حاله عزیزم، مامان بزرگ فدات. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.